فکر پریشان از شب قبل است. شاید تابلت های امی پیرامیر بر افسردگی مرهمی درد است. 14 روز و 10 ساعت میشه نرفتیم از سر کوچه دورتر، از همسنایم پیش رفتیم چون به پیری میرسم زودتر. عمرم گذشت و حرفایم مانده دل، آرزوهایم باد برد و هدفایم دگل. نداشتم هوای خود من، هم مصمم و هم گای دو دله. وابستگی مرا کور کرده بود تا که شنود از تو حرفای خود من. کور بودم عیبت ندیدم، کور بودم غیرت ندیدم. برو خیرتم از دیگرا باشه، من که خیرت ندیدم. روزگار برعکس و فکر ورق خورد، نصف دلم خون نصفش تنفر. احساساتم از زیر پای کد و رفت و آدرنالین میشه مسستر از تو. مسخره است نیست هیچ کاری برای مصلحت نیست. هر بار خواستم زندگی کنم ریا نذاشتن. روزگار روز بد میاره بازم شانسم سکست دوریش یک شک در دارم میگم. امشب میخوام بنویسم از خودم یک شعر. آره امشب میخوام بنویسم از خودم یک شعر. کسی حال ما را نمیفهمه، دلت مثل یک کتابکی که هیچ کس او را نمیخوانه، او را نمیخوانه. چند وقت من دلتنگی یک جاییم نمیفهمم چطور خواد شد. باید دود و غبار غم که نمیشه شاد شد، باید دود و غبار غم که نمیشه دل شاد شد.